السلام علیکم و رحمت الله و برکات. برادران و خواهران هم مسافر و هم هموطن مهربان من، دوستان من، امروز متاسفانه از حسابانی که کاریم بی حد بسیار از حساب تجارت و سودا و غیره و هاکذا، متاسفانه با اون SMS ها و با اون پیام هایی که شما ارسال میکنین سری وقت یا که من جواب داده نمیتونیم. پس به حرمت الله، پیش از اونی که در زیر نوارها هر خیلی کامنت کردن یا که هر خیلی شبه و گمان و فتنه کردن، یک با صبر بودن پیشه کنین. انشاءالله در حق بنده و من در حق کلی مردم دعا کنین که الله سبحانه و تعالی همه ما و شما را هم مغفرت و هم هدایت کند، اما از خود هر خیلی فتوا و هر خیلی سخنهای فسق و فساد پهن نکنین. الله سبحانه و تعالی در کسب و کار هر یک ما و شما برکت را عطا فرماید. و السلام علیکم و رحمت الله.